این مادر برای آگاه شدن از جزئیات مرگ فرزند سربازش از شهر اسفره به دوشنبه آمده است. به گفته مونیسا خان تقایوا با گذشت قریب 1 ماه از مرگ پسرش، مقامات هنوز برایش سبب مرگ او را به طور رسمی و روشن شرح ندادند. جسد هدیت‌الله علیزاده سرباز 21 ساله وزارت دفاع تاجیکستان را روز 21 آگوست به والدان در دهه چارکوه اسفره سپردند. مقامات به والدان گفتند که گویا هدیت‌الله با یراق یا تشویشان خودکشی کرده است، اما مادر به این فرضیه باور ندارد. مادر میگوید با پسرش چند هفته پیش از مرگش تلفنی صحبت داشت و او خوشحال بود. او میبایست بعد از 40 روز خدمت عسکری را انجام داده به خانه برگردد. من گفتم پسرم، من غولینگ قاق کرده آوردم، گفتم خانه به آوردگی برای تو. من توی نگاه کر استودیم ورینی پختم. خیلی اون چیزی که خیلی مادر برای فرزند چی گپ میزنه چیزی میگوید، خیلی هر دوم مبینم رو از گوار گپ زدم. بعد گفت که من گفت اوی جان گفت رفت سودیم. من نمیخیل کمک موند. گفته که خیلی من به گپ زدگی شمید. هدیت‌الله تقایف ماهی نوامبر سال 2017 بعد بازگشت از مهاجرت داوطلبانه به صف ارتش پیوست. به گفته مادر پسرش در زندگی روزهای مشکلی را پس سر کرد، اما در هر شرایط به سختی‌ها طاقت می‌کرد. خیلی کند همه نابالغش میکند. وریمی که ما جدایم نوجدایتسه یگان کار با یا سخت یگان او در میشد زندگی با مکتب میونه به خوندنش با روزی صبح واسکریسینی با عرابه کشتنش با هر یکی کاری خودش به پلان میکشد. 4 صنف علاقه این مال بیزنس میکند. در معلوماتنامه وزارت تندرستی گفته شده است که هدیت‌الله از زخم تیر به کاسه‌خانه سر و در حدود قسم حربی 06870 فوتیده است. مسئولین وزارت مدافعه هم به رادیوی آزادی گفتند بنابر فرضیه پیشکی سرباز هدیت‌الله علیزاده خودکشی کرده است. حادثه شدگی لیکن سببش این مقامات پروکراتور معین میکنه. ما در نتیجه خودکشی گفته دادیم که در نتیجه خودکشی هم خیلی حادثه شد. وزارت مدافعه و کمیسریت حربی مسئولین وزارت مدافعه برای همون بردن رسوندن خود همون جسد بردن رسوندن خوراکا و برای معرکه و چه شکل دراندن کمکاشون کردن. سازمان دفتر آزادی‌های شهروندی که از حقوق سربازان و نزدیکان آنها حمایت می‌کند در پی مراجعت مادر هدیت‌الله علیزاده از دادستان حربی گارنیزون دوشنبه خواسته است از نتیجه سنجش حادثه مرگ این سرباز معلومات پیشنهاد کند. درخواست به پروکراتور حربی گارنیزون دوشنبه پیشنهاد نمودیم برای نتیجه سنجش حالت فردی سرباز تقایف هدایت‌الله را به ما پیشنهاد کردند. در چند ماه سال روان به دفتر آزادی‌های شهروندی مثل مادر هدیت‌الله والدان 4 سرباز دیگر مراجعت کردند که 3 نفر آنها هنگام خدمت فوتیدند. حقوق‌شناسان میگویند یکی از عهده‌داری‌های اصلی شخصان مسئول در قسم‌های حربی تامین کفالت حیات و سلامتی سربازان است.